حالا شده حس کنی مشکل از دنیا نیست، اما از خودت چرا؟ نه چون ضعیفی، نه چون ذهنت انگار داره بر الهت کار میکنه. اگر شما ویدیو قبل منو دیده باشین که این بالا براتون میذارم، گفتم چه شکل قربانی ذهنتون میشین. اما امروز میخوایم در مورد یک لایه عمیق‌تر ذهن با هم صحبت کنیم. جایی که ذهن بی سر و صدا تو رو نابود میکنه. نه با فکرای واضح و ترسناکا، نه با فکرای عادی. این ویدیو یکم ممکنه اذیتتون کنه، اما اگه تا آخرش بمونین خودتون بهتر میفهمین چی میشه. ما معمولا فکر میکنیم دشمن ما بیرونیه، مثل شرایط، پول، آدما و گذشته. اما برای خیلیامون بزرگترین دشمن ما خیلی نزدیکتر از چیزی که فکرشو میکنیم. ذهنمونه. ذهنی که قرار بود محافظ کننده ما باشه، اما چون سالها توی ترس و فشار بزرگ شده، بلد نیست آروممون کنه، بلد نیست راه چاره به ما بده، فقط بلده ما رو زنده نگه داره. و مشکل دقیقاً از همینجا شروع میشه. بخش اول، ذهنت با ترس کنترلت میکنه، نه با حل. ذهن عاشق بقای بچه، اما نه خوشبختی. اصلا خوشبختی براش معنا نداره و اصلا مهم نیست که تو رشد میکنی. چیزی که مهمه اینجا فقط باید زنده بمونی. زنده موندن براش مهمه. از این ور وقتی شما میخواین یه قدم جدید وردارین، اولین چیزی که میاد به سرت ترسه. نه ترس منطقی ها، یک ترس مبهم. ذهنت شروع میکنه به فیلم ساختن. اگه خراب شد چی؟ اگه مسخره کردن، یا اگه نرسیدم به اون چیزی که میخوام چی؟ اما یه هشداری که مهمه اینجا اینه که ذهن اصلا مدرکی نداره که میخواد بهت اثباتش کنه، اما خیلی قاطع بهت میگه. و در کنار اون چون صدای خودت باورش میکنی، کم کم چی میشه؟ تو عقب میکشی، فرصتات از دست میدی. بعد خودتو سرزنش میگی که چرا جلو نرفتم. اما شما به یه چیز توجه نکردی. مشکل این نیست که تو شجاعت نداری. مشکل اینه که ذهن ترس بزرگش کرده. ذهن یه قفس امن میسازه. امن چون ریسک نداره. ولی قفسه. نخونه. بخش دوم، ذهن گذشته رو بزرگ میکنه، آینده رو تهدید. ذهنت آرشیوی اشتباهاته. در عوض چیزایی که دوست داری رو فراموش میکنی، اما اشتباهات تو با کیفیت فوجی یادت میاره. برای شما تا حالا پیش اومده مثلا یه جایی مثلا امتحانتون رو مثلا خراب کردین، یاد میاره؟ یادت اونجا رو خراب کردی امتحانتو؟ اصلا میدونی تو کافی نیستی؟ اصلا یادت هست اون امتحان مهم رو رد شدی؟ بعدش چی کار میکنه؟ آینده رو با همون گذشته قضاوت میکنه. به شما میگه یه بار نشد، حتما نمیشه دیگه، چرا باید انرژی صرف کنم؟ اما یه مشکل اساسی اینجا، ذهن تغییر رو نمیبینه، اصلا رشد رو حساب نمیکنه. تو آدم 2 سال پیش نیستی، معلومه که نیستی، اما عقلت، مغزت داره با همون آدم 2 سال پیش حرف میزنه. برای همینه که خیلی وقتا بدون حتی اتفاق بدی هم بیفته ما دلشوره داریم، نه به خاطر آینده ها، به خاطر گذشته‌ای که ولت نکرد. بخش 3، ذهنت تو رو با نسخه ایدئال مقایسه میکنه. ذهنت فقط تو رو با دیگران که مقایسه نمیکنه، با خودت هم مقایسه میکنه، با نسخه‌ای که الان باید باشی. مثل چی؟ قوی‌تر، جلوتر و موفق‌تر. پس ذهنت میپرسه چرا انقدر طول کشید؟ هنوز نرسیدی؟ عرضه نداری که برسی. این مقایسه خسته کننده است. شما هر چقدر که جلو برین، پیشرفت کنی، بازم یه نسخه دورتر وجود داره که بازم انتظارش رو بکشی. این مقایسه اصلا فکر نکنی شما رو تنبل میکنه، نه، اما شما احساس ناکافی بودن رو براتون میسازه. در عوض آدمی که
خودش رو ناکافی بدونه حتی موفقیتش هم باور نمیکنه. بخش 4، ذهنت احساستو سرکوب میکنه، نه. خیلی از ما یاد گرفتیم که باید قوی باشیم. حالا قوی بودن تو خیلی از ما اینه که گریه نکنی، شاکی نشی، از اون مسئله رد بشی و ذهن ما اینو خیلی دوست داره که احساس حل نشده ما رو عقب هل میده. اما یک نکته مهم اینجا، احساسات ما حذف نمیشن، میمونن، جمع میشن، تلمبار میشن، بعد یهو خودش رو نشون میدن با خستگی مزمن، عصبانیت بیدلیل، بیانگیزگی و بی‌حسی. با اینا نشون میدن احساسشونو. وقتی ذهنت اجازه نمیده حس کنی، در عوض بدنت مجبور میشه که اونو انجام بده. خیلی وقتا ما فکر میکنیم بی‌حوصله‌ایم، کسلیم، اما اون احساسمونه که نادیده گرفته شده، داره بدنمون اونو انجامش میده به اجبار. بخش آخر، ذهنت ارزش تو رو به عملکرد گره میزنه. ذهنت دوست داره همه چیزو ساده کنه. اگر موفقی پس با ارزشی، اگر افت کردی هیچی نیستی، به هیچ جا نمیرسی. این معامله خیلی خطرناکه بچه‌ها. آدما ثابت نیستن، چون تو آدم ثابتی نیستی. یه روز حالت خوبه، یه روز بدی، یه روز اصلا بی انرژی، یه روز هم انقدر انرژی داری که همش کارت به روال پیش میره. اگر ارزش خودتو به عمل کرد گره بزنی، نمیتونی بدرخشی. در واقع خودتو میبازی. در حالی که ارزش تو قبل از هر نتیجه‌ای وجود داشته. تو فقط اون کسی که داره تلاش میکنه به اون چی که میخواد برسه. و این هم خیلی مهمه. بچه‌ها، موفقیت پیشرفتتون رو به ارزش خودتون ربط ندید. ارزش خودتون خیلی بالاتر از اون پیشرفته. اگه شما پیشرفت اون موفقیت رو نداشتی، بازم آدم ارزشمندی. اگر تو این ویدیو خودتو دیدی، نه ذهنت مشکل داره، نه خرابه، فقط زخمیه. و یک هشدار مهم که اینجا اینه که اصلاً نجنگیم باهاش. از جنگیدن دست برداریم. اون فقط میخواد دیده بشه، لمس بشه. اما بچه ازش فاصله بگیرین. این ترسا بزرگتر از چیزی هن که فکرشو میکنین. اگر دوست داشتین این ویدیو رو حتما تو کامنت بگین پارت 2 هم بسازم. چون بر خودم خیلی جذاب بود و بیشتر آدما درگیر چنین مشکلاتی هن. گفتم هم به شما کمک کنم هم به خودم. راستی لایک و ساب اصلا یادت نره. آره، تو کامنت رو بگیم از این 5 بخش بیشتر با کدومی سر کله میزنی و با هم صحبت میکنیم. تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشین.